نیروی دریایی ارتش جمهوری اسلامی ایران در بندر عباس مرکز استان هرمزگان در حال برگزاری است. یادی می‌کنیم از همه دلیرمردان عاشق و شهیدان سرافراز نیروی دریایی ارتش جمهوری اسلامی ایران: شهید ناوسروان غلام عباس عفیفه، شهید ناوی یکم علی اصغر درستکار، شهید دریادار نصرالله عزیزی، شهید ناوسروان علی کهوری نژاد، شهید ناوسروان حسن رونده و شهید دریادار محمد ابراهیم همتی و شهید ناوسروان حمید قهرمانی و دهها شهید و صدها شهید سرافراز دیگر که در حراست و حفاظت و پاسداری از آبها و مرزهای دریایی کشور عزیزمان ایران عاشقانه بر قلب دشمن تاختند و این آرامش و امنیت را به همه ما هدیه دادند. یاد و خاطره همه شهیدان سرافراز را گرامی می‌داریم. ارائه رهنمود توسط فرماندهی محترم کل ارتش جمهوری اسلامی ایران امیر سرلشکر صالحی